ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे, तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे, तू क्या जाने. شاهین خانوم براتون خبر آوردم. مامان خانوم میگه طلاق اینجوری نمیشه. پس طلاق چه جوری میشه؟ هانی خودش بهم گفت که مقصود چندی مرتبه گفت طلاقش داده. ولی خانوم اونا که میگن چی گفتن؟ گفتن طلاق هنوز کامل نشده. چه جوری کامل نشده؟ خاله ممتاز عالم دین شده. نه خیر خانوم، مامان خانوم نه، بلکه چاندی خانوم این حرفا رو میزن. هانی کجاست؟ اونجاست؟ آره. خودم میرم میبینمش. چاندی کیه که این حرفا رو شاهین میزن؟ خانوم، آقا مقصودم اونجان. ببین پسرم مقصود، تو هر کاری که کردی، هر چیزی که گفتی، همش تو عصبانیت بوده. نباید این اتفاق میافتاد. طلاقی که با عصبانیت باشه اون طلاق نیست. بس مادر، شما کیو دیدی که با محبت زنشو طلاق داده؟ بگی. من همه چیو با چشمام دیدم. دیگه حاضر نیستم با همچین آدمی حتی یه لحظه زندگی کنم. گاهی ممکنه دیده آدم اشتباه بکنه، اما تو عقل نداری. نه، سر هر چیزی جبگیر میشی یا عصبانی میشی. دهنتو باز نکنی. یا فهمیدی؟ هانی دخترم، تو بگو، میخوای با مقصود زندگی بکنی یا نه؟ زندگی میکنم مادر جان. من نمیتونم بدون پسرم زندگی کنم. من خودم یه عمر از بقیه گدایی محبت کردم. نمیخوام در حق پسرم هم همین ظلم بشه. هر کاری که بگین انجام میدم. زنده باشی دخترم عزیزم. خود من یه عمر از بقیه گدایی محبت کردم. نمیخوام همین ظلم در حق پسرم هم بشه. तेरे बिन ऐसे उजड़े ना कोई रब्बा ऐसे बिछड़े तो ये जान भी उछड़े फिर सांस ही उखड़े कहूँ किसका ये दुखड़े मेरी जान के टुकड़े. داره چه اتفاقی میفته شاینا؟ انگار بازی برده رو دیگه داری شکست میخوری. هانی چطور تونست بگه که اون راضیه که با مقصود زندگی کنه، اونم بعد این همه اتفاق. خاله ممتاز چه قشنگ تونست کانون گرمه خونوادش رو بسازه. یه خونوادگی خوشحال، مادر، پسر و نوش. اما من هیچ جایی نیستم. چاندی، هانی از خواب بیدار شد؟ نه مامان بزرگ، اونو که مهتاب بعد از اذان صبح صدا زد و با خودش برد. بازم مهتاب. اوف، باز نمیدونم شاید نمیخواد چه بلایی سرش بیاره. من هیچ مدرکی ندارم.
اما مطمئنم که اینا همش نقشه های شایناست. یعنی مقصود پشتشه؟ نه مامان بزرگ، بابا از دیشب خونه نیومده. این پسر داره پیر میشه، اما عادت نیومدن شبا به خونه از سرش نیفتاده. به من گوش کن چاندی، هانی و شاینا اصلا نباید همدیگر رو ببینن. چرا مامان بزرگ؟ قلبم داره میگه بعد از رفتن راشدی از این خونه چه اتفاقایی که میفته. اما از یه طرف بهتر که رفت. اون واسه آتیش زدن به قلبم اصلا کم نذاشت. بی خیال مامان بزرگ، شما بشینید من براتون غذا میارم. نه دخترم، غذا نمیخوام، برام چایی بیار. باشه، هرچی شما بگین. منو ببخش هانی. من نمیدونم چم شده بود. شاید ترسیده بودم اینکه اگه تو بری احمدو هم با خودت میبری. من شما دوتا رو خیلی دوست دارم هانی. نمیتونم بدون شما دوتا بمونم. نمیدونم چرا این رفتار بیهوده ازم سر زد. تو منو درک میکنی هانی نه؟ من چجوری میتونستم این ظلمو بکنم که بچه رو از مادرش جدا کنم؟ اونم بچه ای که من بیشتر از همه دوستش دارم. من چطور میتونم اینو اذیتش کنم؟ من که تو رو هم نمیتونم اذیت کنم هانی. قبل از احمد تو رو دوست دارم عزیزم. نه باور کن، با وجود خوردن قرص خواب همش شب نتونستم بخوابم. نتونستم اصلا. میتونی از مهتاب بپرسی که اصلا خوابم نبرد. هی میپرسیدم هانی کجاست، ولی وقتی دیدم که اون جایی دیگه نفسم بند اومد. گریه نکنی مامان شاینا، لطفاً. نه خیر هانی، بذار گریه کنم. این گریه شرمنده بودن. نمیدونم چطور تونستم دلتو بشکنم. من از خودم تعجب میکنم که چطور تونستم این کارو کنم. هانی لطفاً منو ببخش. چی کار میکنین مامان شاینا؟ من میدونم که شما منو خیلی دوستم دارین. احساستون نسبت به احمدم درک میکنم، پس لطفاً دیگه گریه نکنی. هارون، صبح به این زودی کجا؟ دیروزم که کلا خبری ازت نبود. خودتون میدونین کجا بودم. تو چرا میخوای پیداش کنی؟ پس بذارم گم بشه. شما میدونین اون چقدر مظلومه. یا اون فقط از دید عمه شاینا همه چی رو دیده. حتی اون نمیدونه وقتی از خونه بیرون بزنه کدوم وری بره، مادر راست یا چپ. شاینا نمیذاره اون گم بشه. اون خیلی هانیو دوست داره. فعلا که فقط میخوام پیداش کنم. تا وقتی حرف از دوست داشتن عمه شایناست، این توهمی بیش نیست. اگه هانی امروز تو این وضعیته، به نظر من همش تقصیر عمه شایناست. ازم پرسیدین که اگه پیداش کنم میخوام چی کار بکنم، درسته؟ بذارین پیداش بکنم، همه دنیا میبینن باش چی کار میکنم.
من بلال در حضور خداوند متعال این قول رو همینطور که الان دست سارا رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی خودم پرونده طلاق باز. من به نگرانی و صداقت خاله ممتاز ذره‌ای شک ندارم عزیزم. خب کدوم مادر میخواد که زندگی پسرش به هم بریزه و اما با وجود فهموندن مادرش و دعوا و کتک زدنش اگه مقصود بازم بهت برگرده اون وقت رابطه تو و مقصود مثل یه شیشه نازکی میشه که با یه ضربه کوچیکی ممکنه بشکنه عزیزم و این اصلا خوب نیست. حتی اگه این چیزایی که میگمم مهم نباشه رابطه تو و مقصود دیگه مثل قبل نمیشه. مقصود به تو اعتماد نمیکنه، شک میکنه، بهت طعنه میزنه و میدونی زن بدون لباس و جا میتونه بمونه، بدون عشق مردم میتونه، اما شک زندگی رو واسه آدم جهنم میکنه. هانی من مقصود خیلی خوب میشناسم، اون دیگه نمیتونه بهت اعتماد کنه عزیزم. خب من چی کار کنم؟ تو دیگه فقط به من اعتماد کن. هرچی من میگم تو باید همون کارو بکن. میفهمی چی میگم؟ الو هارون، از هانی تونستی خبری پیدا کنی؟ نه، اما تا پیداش نکنم خیالم راحت نمیشه. اگه پیداش کنی چی کار میکنی؟ چرا میخواین بدونین عمه؟ تو فقط جوابمو بده. اگه پیداش کنی چی کار میکنی؟ اونو مال خودت میکنی؟ باهاش ازدواج میکنی؟ یا که همین جوری میخوای؟ دارین سوال میپرسین یا راه حل رو نشون میده؟ اگه پیداش کنی چی کار میکنی هارون؟ کارایی که نکردم و براش جبران میکنم. باهاش ازدواج میکنی؟ بدون شک. پس بیا خونه. یعنی هانی پیدا شد؟ آره، همینجا بود، پیش خاله ممتاز. آها باشه، من دارم میام. وقتی مقصود مشکلی نداره شما چرا اصرار میکنین آخه؟ من چرا فکر میکنم تو با این طلاق خیلی خوشحال شدی. مقصود اون دختر خیلی خوبیه، من سالهاست اونو میشناسم. وای خدای من، گوشام اشتباه نشنیدن؟ شما تعریف کردن از هانی، شما که چشم دیدن اونو نداشتین اصلا، میخواستین اون سر به تنش نباشه. حتی بهش گفته بودین که نباید جلو چشمتون بیاد. پس الان چی شده آخه خاله؟ اون رفتار به خاطر دختری بود که تو بزرگش کردی.
اون دختر الان عروس و مادر نوه منه. در ضمن تو چرا تلاش میکنی میونه ما رو خراب کنی؟ اینو بدون که تو آخرش پسرمو از راه بدر کردی. من اصلا نیازی نیست کاری بکنم. پسرتون خودش میخواد خودشو آزاد کنه از اون. شلوغش نکنید، من بچه و نادون نیستم. نمیخوام شما دوتا بشینین منو نصیحت کنین. اونی که نباید میشد شد. خودم میدونم چی کار کنم. یعنی چی؟ هرچی میخواست بشه شده. چاندی واسه مادر یه لیوان آب بیار. بده به من. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بابا، حرف مامان بزرگ رو قبول کنه. بچه چطور بدون مادرش طاقت بیاره؟ اگه همه مردم دنیام دوستش داشته باشن، بازم به اندازه مادرش نمیشه. هانی دختر خیلی خوبیه. نمیدونم چرا در موردشون حرفا رو زدی. برو دخترم به کارات برس. آخه چرا تو نمیفهمی؟ از اینکه دوباره میبینمت خیلی خوشحال شدم هانی. چرا اومدی اینجا؟ از اینجا برو. ترس از دست دادن تو منو دیوونه کرده بود هانی. هارون، از اولش هم به خاطر تو خیلی توی درد سر افتادم. لطفاً بیشتر از این واسم مشکل درست نکن. هانی، من اومدم تو رو از این جهنم ببرمت. من تو جهنم نیستم هارون، ولی اگه تو اینجا بیای این خونه واقعا واسم جهنم میشه. آخه تو چت شده؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ مگه بهت نگفتم که هانی و بچه رو واسه یه لحظه هم تنها نمیذاری؟ خانوم، من اونجا بودم، ولی آقا هارون اومدن هانی خانومو ببینن، من اومدم صداتون بزنم. باشه درسته، تو برو، من میام. از اینجا برو قبل اینکه یکی بیاد و یه قشقرق دیگه بپاشه. چه قشقرقی؟ همه چی که تموم شد نه؟ حداقل اون پس فطرت یه کار درست انجام داد. تو رو آزادت کرد. هارون، باید نماز شکر بخونی که من اومدم دنبالت هانی. برو. حداقل اون پس فطرت یه کار درست انجام داد. تو رو آزادت کرد. من نمیدونم که هارون خودش اومده یا که اونو صدا زده. هانی الان آزاده. اون هر کاری میخواد میتونه بکنه، یا هر کیو میخواد میتونه ببینه. شما حقی ندارین نسبت بهش. اینجا خونه منه و من اجازه نمیدم هر کی دلش خواست راشو بکشه بیاد تو. ببخشیدا، اینجا خونه منه. خونه من، خونه شاینا سعادت. بذار عده‌شو به راحتی بگذرونه و شما دیگه این کارای بیهودتون رو تمومش کنی. به عنوان مادر شاید این حرف شما رو قبول کنه، اما اون زن هیچ وقت قبول نمی‌کنه که قلبش برای هارون میتپه.
پسر بشین. دلم میخواد با این دمپایی بزنم لهت کنم. پسری احمق، مقصر تمام اینا تویی. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شد داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. تو چرا اینقدر لج کردی آخه که واسه آشتی راه حل پیدا کنی؟ تو که مقصود رو دوست نداری مگه نه؟ منظور من اینه که مامان شاینا اصلا اینطوری نیست. من آقا مقصودو نه مامان شاینا، فقط میخوام به خاطر احمد این کار رو انجام بدم، همین. من بدون اون نمیتونم یه لحظه هم بمونم. پس چه نیازی بود هارون رو صدا بزنی؟ من اونو صدا نزدم مامان شاینا، خودش اومد اینجا. منم بهش گفتم که فوراً از اینجا بره. اینم گفتم که دیگه اینجا بر نگرده. خب اینو شاید من قبول کنم، اما مقصود که حرف خاله ممتاز رو قبول نمیکنه، حرف منم قبول نمیکنه، حرف هیچی رو قبول نمیکنه. میخوای چیکار کنی؟ منظورتون چی؟ منظورم اینه که اونم سر حرفش مونده، هنوز رو طلاق میگه. من بدون احمد هیچ جا نمیرم. مگه کی میذاره از اینجا بری؟ تو مثل همیشه کنار من میمونی دختر، تو و احمد. مامان شاینا اینجا خونه آقا مقصوده، من چطوری میتونم اینجا بمونم؟ آره خب به این فکر نکرده بودم. و من بدون احمد یه دقیقه هم نمیتونم بمونم. هیچکی نمیتونه واسه آدم مادر بشه مامان شاینا. من به پسرم نمیتونم زندگی نصف نیمه بدم. من اصلا بدون احمد جایی نمیرم. شما به هم بگین من چیکار کنم؟ یه راه حل دارم هانی. تو ازدواج کن. تو عقلتو از دست دادی؟ یه هفته به ازدواجت مونده، میخوای به هم بزنی؟ کی گفته نمیخوام ازدواج کنم؟ من ازدواج میکنم. با اون هانی؟ اون مطلقه؟ مادر یه بچه با اون؟ مطلقه بودن عیب نیست مامان، به خصوص اگه ما گناهکار باشیم که اونو به این وضع رسوندیم. تو داری منو مقصر میکنی؟ من خودم رو مقصر میدونم. اگه میتونستم خودم رو محکوم کنم مطمئنا حکمم اعدام بود. میگفتم کورم کنم که نتونستم واقعیت رو ببینم و بشنوم. به خاطر من یه دختر همش گریه میکرد و بیگناهیشو برام اثبات میکرد، ولی من حتی نشنیدم. عدالت که خیلی فعلا دوره ماما. من با دیدن این اتفاقا یه چیزی رو یاد گرفتم. اونایی که میخوان عاشق بشن اول باید تو قلبشون اطمینان به وجود بیارن مادر جان. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. ازدواج؟ با کی ازدواج کنم ها؟ کی با من ازدواج میکنه؟ هارون؟ اون خیلی پشیمونه، میخواد جبرانش کنه. و از همه مهمتر اون دوستت داره. دوست داشتن واقعی. این عشق داستان و قصه ها نیست. عشق داستان و قصه ها به کنار، ولی شما کجا دیدین عاشقای واقعی به هم برسن مامان شاینا؟ تو درست گفتی، ولی اون داستان ها یه مشکلی داشتن. اونجا شاینا سعادتی وجود نداشت که همچین مغزی داشته باشه. نه مامان شاینا، من نمیخوام با کسی ازدواج کنم. فقط میخوام با پسرم بمونم، همین. آره خب کی تو رو از پسرت جدا میکنه؟ تو با پسرت زندگی میکنی. اگه با هارون ازدواج کنی خونه کی زندگی میکنی؟ خونه سعادت خان مگه نه؟ و سعادت خان کی بود؟ بابای من. یعنی احمد خونه بابای من بزرگ میشه.
خونه بابا بزرگش. این پسر منم هست یا نه؟ پس احمد اینجا خونه من بزرگ بشه یا اونجا؟ هر دوتاش یکیه، چه فرقی داره؟ مگه نه؟ مگه نه؟ آره. من واسه خانواده دختر چه بهانه‌ای بیارم؟ بگین داره اشتباهاتش رو جبران میکنه. نباید شما هم این وسط مانع هم بشین. هارون، شما که خیلی مهربون و خدا ترس بودین مامان، مگه نه؟ فکر نمی کنین که به خاطر شما یه دختر تا چه حد نابود و شکسته شده؟ منم بهش قول داده بودم همه عمر خوشحال نگهش میدارم. اما شما یه زنی نه؟ شاید دختر ندارین ولی دختری یکی که هستی. دست بذارین رو قلبتون یه بار دیگه فکر کنین. پسرش چی؟ یعنی چی پسرش؟ پسرش کجا میمونه؟ مادر بچه یه بخشی از وجود مادره، مثل چشم و بینی و پا و یه مادر چطوری یه بخش از وجودش رو رها کنه؟ هارون، خدا چه قلب بزرگی به تو داده، ولی مادر این قلب بزرگ از وجود شماست مگه نه؟ مادر عزیزم. وقتی قرار بود ازدواج کنیم چرا اونطوری شد؟ اینم هدیه عروسیت. ممنونم. هارون، ما کی بریم احمد رو بیاریم؟ هر وقت که تو بگی. فردا؟ فردا نه، پس فردا. چرا فردا نه؟ نمیخوام فردا کسی به هیچ چیزی بگه. احمد مسئله بین من و توه. خب هانی، منو دوست داری؟ نه خیر. तू ही मेरा अपना रे तुझको ये पता रे नहीं तोड़ते दिल जोड़ के तू क्या जाने तेरे बिन मर जाने DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.